الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى من اهتدى بهداه. اما بعد، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادران اهل اسلام، روز شریف جمعه را که در ماه مولد مبارک حبیب خدا محمد صلی الله علیه و سلم موافق آمده است، از برای یکایک شما تبریک و تهنیت میگویم. خداوند متعال مسئلت آن را دارم که محبت خود و محبت حبیبش محمد صلی الله علیه و سلم را در عمق جانهای ما جایگزین سازد و فردا روز قیامت ما را همراه محبوبمون، همراه محمد صلی الله علیه و سلم و اصحاب گرامی ایشان، خاصتا خلفای راشد ایشان، محشور گرداند. آمین. خب، ما در موضوع حضرت عثمان در ابتدا مفصلتر، بعدا مختصر کرده یک صحبت با شما انجام دادیم که طول 5 هفته ادامه یافت. 5 هفته در موضوع حضرت عثمان صحبت کرده بودیم. اکنون انشاءالله به موضوع حضرت علی میگذریم. خب، با اتفاق جمیع مورخان اسلامی و غیر اسلامی، حضرت علی ابن ابی طالب رضی الله عنه چهارمین خلیفه پیامبر صلی الله علیه و سلم محسوب می شود. خب انشاءالله در ابتدا از بیعت شروع میکنیم، بعدا درباره فضیلت این بزرگمرد که واقعا فضیلت های دارد که بسیار بسیار جالب هستند، شنویدنی باب هستند. شاید بعضی از اونها را ما و شما شنیده باشیم و دانیم، اما اکثرش را نمیدانیم. بعدا انشاءالله درباره ترجمه حالش و درباره زمان خلافتش مفصلا صحبت میکنیم. وقتی که حضرت عثمان آنچنان که ذکر کردیم با یک خاری و زاری از دست یک گروه بداندیش بدکش به قتل رسانیده شد، این بدگهرها در ابتدا حتی نگذاریدن که جسد حضرت عثمان برده و به خاک سپارند. در ابتدا نگذاریدن. در احادیث آمده است حضرت علی وقتی که از قتل عثمان رضی الله عنه آگاه شد، دست به دعا برداشت، گفت اللهم انی ابرأ الیک من دم عثمان. خداوندا، من به سوی تو بیزاری خود را از قاتلای عثمان اظهار میکنم که من به خون عثمان یگان مناسبتی ندارم و من بیزارم از قاتلای عثمان و از کسایی که به سر مسلمانان این مصیبت را آوردند. و وقتی که نزد حضرت علی برای بیعت آمدند، هم گروه باغی شورشگرا و هم اصحاب پیامبر صلی الله علیه و سلم، مردم مدینه، بالکل رد کرد. قطعاً من قبول نمیکنم خلافت را. هر باره که نزدش می اومدن در ابتدا با خشونت، با سخنهای بسیار قبیح که شما بدبخت‌ها خون عثمان در گردنتون است، باز بیایید به همون دستایی که عثمان را قتل کردید میخواهید با من بیعت کنید. بعدا وقتی که بسیار موضوعش تنگ کردن، روزش نمیدادن، نمیگذاشتنش جای برود، باز نزدش آمدن که یا علی، از تو بهتر، از تو فاضل‌تر امروز نه فقط در مدینه بلکه در عالم اسلام کسی نیست. برای آنکه پیش فتنه گرفته شود، برای آنکه مردم آرام گردند، برای آنکه خلافت پاش نخورد، تو حتما باید خلافت قبول کنی. تو باید کار شیخین و کار حضرت عثمان را ادامه دهی. تو نگذاری که در حکمرانی مسلمانان یک خلل دشمنان وارد سازد. هذه خاطر امام حاکم در المستدرک علی صحیحین روایت میکند که حضرت صلی الله علیه و سلم وقتی که نزدش آمدن و دست دراز کردن برای بیعت، گفت والله انی لاستحی ان ابایع قوما قتلوا رجلا قال فیک رسول الله صلی الله علیه و سلم اما استحی ممن تستحی منه الملائکه. قسم به خدا گفت من شرم دارم از خدا با قوم بیعت کنم که مرد شریف را کشتیان که پیامبر صلی الله علیه و سلم در حقش گفته است که خیلی من شرم ندارم از این جوان مرد، در صورتی که ملائکه های خدا از او شرم دارند.
این سخن پیامبر صلی الله علیه و سلم است که من از مردی که ملائکه ها حضرت جبرئیل امین از او شرم دارد چه خیلی شرم ندارم. و اینی لاستحی ان اضایع و عثمان قتیل علی وجه الارض لم یدفن. من گفت شرم دارم به شما بیعت کنم در صورتی که حضرت عثمان کشته شده است و تا حالی در گور گذاشته شده نیست. نمیگذاردش که برایش مسلمان‌ها در قبر مانند. سبب ضعف مسلمان‌ها در چی است؟ سبب آن است که همه گروه باقی که عدد چونما هفته‌های پیشینه گفته بودیم مسلط بر مدینه گشته بودند. حتی همون رهبری بدبختشون مصری غافقی ابن حرب عقلی یک چند مدت حکمرانی را در دست خودش گرفته بود. هم حاکم مدینه شده بود، هم در نماز پیش در اومده و نماز مردم در مسجد نبوی میخوند. دیگر مسلمان‌ها علاج نداشتند، امکان نداشتند که روند جسد بیجان شده حضرت عثمان در خاک گذارند. از همین خاطر حضرت علی همین شرط گذاشت. خیلی من به شما بیعت کنم در صورتی که جسد نازنین صحابی پیغمبر دکتر داماد پیغمبر امیرالمؤمنین مسلمانان حالی در خاک گذاریده نشده است. رفتن بعد تدارک جنازه و تدفین شروع کردن، آخر الامر در خاک ماندنش. بعدا آمدن نزد حضرت علی و از او طلب بیعت کردن. حضرت دید که اگر بیعت نکند واقعا ملک از دست مسلمانان می رود، فتنه های زیاد پیدا می شود. از همین خاطر در صبح روز جمعه در تاریخ 25 ذوالحجه سال 35 هجری حضرت علی گفت با مسجد روید نباشه در مسجد بیعت بکنیم. من از او کسایی نیستم که در خونه خلوت با من بیعت کنم. آمد در مسجد نبوی روز جمعه بود، ازدحام بی نهایت زیادی مردم جمع آمده بودند. در ابتدا قبل از همه حضرت زبیر ابن عوام و حضرت طلحه ابن عبیدالله که اگر یادتان باشد در زمره همون 6 نفری که حضرت عمر اونا را به شورا تعیین نموده بود داخل می شدند، آمدند با حضرت علی بیعت کردند. در ابتدا زبیر و طلحه شروع کردند، بعدا تمام مردم با حضرت علی کرم الله وجهه بیعت کردند و همچون امیرالمؤمنین خلیفه رسول صلی الله علیه و سلم در تاریخ از همون ماه ذوالحجه آخر سال 35 هجری شروع به خلافت کرد حضرت. این با تاریخ بیعت حضرت علی رضی الله عنه. اکنون درباره فضیلت علی کمی صحبت میکنیم، البته با اختصار، زیرا که اگر قسم به خدا 1 سال دراز ما قصه های علی را کنیم درباره فضیلت علی گوییم هنوزم دستگیر کرده نمیتوانیم. من یادم و خورد بدیم شبها رحمتی پدر ما التماس میکردیم که برای ما قصه کند، همه قصه های حضرت علی را میکرد. بعضش حقیقت دارن، البته اکثریتش حقیقت دارن، بعضش از همون فرط محبت مردم در حقش افسانه ها بافتن و همون قصه ها 1 سال دراز رفت. 1 سال دراز ما در پای جوگه میدرومدیم قصه حضرت علی را گوش میکردیم. اگر 1 سال اگر ما صحبت کنیم باور کنید درباره فضیلت علی صحبت مون تمام میماند. از همین خاطر ان شاء الله مختصرا صحبت میکنیم، اما جاهای لازمیش جاهایش که به تاریخ ثابت شده است من کوشش میکنم که هیچ کدامش از مد نظرمون دور نماند. از حضرت علی کرم الله وجهه روایت میکنن که گفت نسبت من 2 نفر داخل دوزخ میشود، 2 طایفه مردم به سبب من داخل دوزخ میشوند. اول آنانی که نسبت من دشمنی و عداوت می‌ورزند، به سبب همین دشمنی و عداوت از اهل ناصبه حساب میشوند و اینا داخل دوزخ میگردن، به عذاب خدا مبتلا میگردن. قسمت دوم کسانی که در تعریف و در توصیف من از حد میگذرونند، افراط میکنند. این طایفه هم مستحق آتش دوزخ هستند. همین 2 طایفه در حق حضرت علی داخل دوزخ میشدند. ببینید تا کدام درجه این مرد در اسلام نام دارد. قبل از همه 3 خصلت برگزیده حضرت علی را که از تمام مردم او را متمایز میساخت از براتون بیان میکنم. اول حضرت رسول الله صلی الله علیه و سلم در سیمای علی کرم الله وجهه ایمان ایقان میدید. حتی از حضرت عبدالله ابن مسعود
صحابی بزرگ پیغمبر روایت شده است که بار رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود النظر الی وجه علی عباده، نظر کردن در روی علی عبادت است، صدقه است، ثواب است. فقط همین در چهره علی نظر انداختن خودش ثواب است وقتی به مهر و به محبت کس نظر می اندازد. حدیث را امام حاکم در المستدرک به شرط شیخین روایت کرده است. امام ذهبی نیز در تلخیص خویش همون را سندن و متنا ذکر کرده است اما سکوت کرده است. نه حدیث تعدیل کرده است نه ترجیح، نه میگه حدیثی صحیح است نه میگه حدیثی ضعیف. ببینید حضرت صلی الله علیه و سلم علی رضی الله عنه را دوست می داشت. در روایت صحیحه اومده است، شاید روایت اصلا ضعیف باشد اما متابع و شواهد صحیح زیاد دارد. امام حاکم روایت میکند از زید ابن ارقم صحابی پیغمبر لما رجع رسول الله صلی الله علیه و سلم من حجة الوداع و نزل غدیر خوم خطب الناس فقال كأني قد دعيت فأجبت. وقتی که پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم میگوید از حجة الوداع باز میگشت در موضع با نام غدیر خوم، غدیر خوم این نام خوب در یاد بگیره، زیرا که شیعیات در همین مسئله بسیار افراط‌گرایی میکنن بدبختا، بسیار سخنهای نازیبا و ناشیوایی را به حضرت علی نسبت میدهند، به مسلمانان تهمت‌های زیاد میزنند گویا که در همین موضع حضرت رسول الله صلی الله علیه و سلم علی کرم الله وجهه را وارث خود تعیین کرده باشد. حالی که گوش میکنیم ان شاءالله شدید نیست. در غدیر خوم حضرت آمد و خطبه به مردم خواند و در ضمن خطبه بیان کرد، گفت اینی قد دعیت فاجبت کأنی قد دعیت، گویا که مرا خدای تعالی به نزد خود خوانده ایستاده است، خداوند مرا به نزد خود دعوت کرده ایستاده است، من هم اجابت کردم، قبول کردم. 2 ماه بعد از همین واقعه حضرت رسول الله صلی الله علیه و سلم از دنیا گذشت. و قد ترکت فیکم الثقلین احدهما اکبر من الاخر، و تحقیق در میان شما ای مسلمانان 2 چیزی بزرگی را میگذارم، البته که یکمش از دیگرش بزرگتر است، کتاب الله تعالی و عترتی. اولش کتاب خدای تعالی که قرآن عظیم شأن است، دوم عترت خویش را، آل خود را، فرزندان خود را، نویرگان خود را. فانظروا کیف تخلفونی فیهما، پس شما نظر کنید ای مسلمانان که چی نوعی را از من قبول میکنید، چی نوعی 2 میراث گرانبهایی را که من براتون میگذارم، این 2 امانتی را که من در دست شما میگذارم، شما چی نوع قبولش میکنید؟ ثم قال ان الله عز وجل مولای و انا مولا کل مؤمن. بعدا گفت خدای عز وجل مولای من است، دوستی من است و من مولای همه مسلمان ها هستم، همه مؤمن ها هستم. در روایتی که امام احمد در مسند خویش و امام ابن ماجه در سننش آورده است، در همینجا از برای ابن عازب آمده است که پیامبر صلی الله علیه و سلم به مردم با سوال مراجعت کرد، گفت الست اولا بالمؤمنین من انفسهم، آیا من برای مسلمانان از جانهاشو عزیزتر نیستم؟ الست اولا بكل مؤمن من نفسه، آیا من برای هر یک مسلمان از جانش عزیزتر نیستم؟ گفتم بله یا رسول الله. حضرت صلی الله علیه و سلم میگه دست علی را در دستش گرفت، گفت من کنت مولاه فهذا ولیه، هر کسی را که من مولاش باشم حضرت علی ولی او است. و همین ولی را متاسفانه اهل تشیع به معنی وارث و میراثبر گفتیم، در صورتی که چنین نیست. حضرت میگه خودش مولا گفته است. ببینید یعنی من هر کسی را که دوستش هستم، پیشواش هستم، حضرت علی کرم الله وجهه هم دوست و پیشواش است. در دوام میگه اللهم والی من والا و عادی من عادا، پروردگارا هر کسی که دوستی علی را میکنه او را دوست بگیر، پروردگارا هر کسی که به علی دشمنی می‌ورزد دشمنش باش. این دعای پیغمبر صلی الله علیه و سلم است. در روایات زیاد اومده است. حتی این قصه غدیر خوم امام مسلم هم آورده است با اندک دگرگونی‌تر.
یعنی که حضرت علی کسی بود که پیامبر صلی الله علیه و سلم دوستی او را دوستی خدا و پیغمبر می‌دانست و دشمنی با او را دشمنی با خدا و پیغمبر می‌حسابید. از حضرت سلمان فارسی مرد سوال کرد، گفت ما اشد حبک فی علی ابن ابی طالب، چقدر گفت محبتی تو در حق علی ابن ابی طالب زیاد است، تو چقدر علی را دوست می‌داری؟ حضرت سلمان گفت سمعت رسول الله صلی الله علیه و سلم یقول من احب علیا فقط احبنی و من ابغض علیا فقط ابغضنی. زیرا گفت من از زبان پیغمبر صلی الله علیه و سلم شنیدم که حضرت فرمود هر کی علی را دوست می‌دارد مرا دوست می‌دارد و هر کی نسبت علی دشمنی و عداوت می‌ورزد نسبت من دشمنی و عداوت می‌ورزد. ببینید این مرتبه و منزلت حضرت علی است. حضرت صلی الله علیه و سلم باری میگوید اشتاقت الجنة الى ثلاثه علی و عمار و سلمان. جنت مشتاق سه کس است میگه. جنت در اشتیاق سه کس میسوزد، یکی علی، دوم عمار ابن یاسر، سوم سلمان فارسی. این دو حدیث امام حاکم در مستدرک به شرط شیخین آورده است و امام ذهبی در تلخیص موافقتش کرده است که صحیح است، درست است. این بود سخن چند از محبت رسول الله صلی الله علیه و سلم نسبت حضرت علی. واقعا دوستش می داشت. در هنگام حرب تبوک، جنگ اسرا که براتون کم کم صحبت کردم، دیگه گمان میکنم که گفتیم که همون جیش اسرا و جنگ اسرا را حضرت عثمان کمک کرده بود. پیغمبر گفت هر کسی که لشکر اسرا را کمک میکنه جای او جنت است. حضرت عثمان اومد کمک کرد. در هنگام همون جنگ که تمام قوه‌های مسلمانان سفربر شده بود، تمام قوه‌ها، زیرا جنگ بر مقابل امپراتوری روم میرفت، باید با امپراتوری روم دست پنجه نرم میکردن مسلمانان. قبل از این یکی از قشونهای مسلمانان در حرب موته شکست خوردن. البته قشونشو کم بود، 3000 بودن در مقابل 100,000 به شکست مواجه شده بودند. از همین خاطر پیغمبر صلی الله علیه و سلم میخواست قصاص همون شهیدای حرب موته را از رومی ها ستاند. از همین خاطر اعلان کرد تمام مردم، گرمی تابستان بود که بیاید، همه را همراهش برد، حتی موی سفیدا همراهش رفتند. حضرت علی را گفت تو والی می ایستی، تو در مدینه منوره می ایستی. حضرت بسیار دل آزرده شد، گفت یا رسول الله اتخلفنی فی الصبیان و النساء؟ ای پیغمبر خدا، گفت تو برای در بالای همین زنکا و کودکا غالی میگذاری و نخود شخصای موسفید تا برجا برآورده من که اسدالله هستم شعر خدا در مدینه منوره در سایه سلقین استراحت کنم؟ حضرت صلی الله علیه و سلم گفت یا علی اما ترضى ان تكون مني بمنزلة هارون من موسى الا انه ليس نبي بعدي وفي رواية مسلم الا انه لا نبی بعدی. گفت یا علی تو نمیخواهی که از من به منزلت هارون از موسی باشی؟ وقتی حضرت موسی به کوه طور رفت همراه 40 نفر از دعواگران بنی اسرائیل، حضرت هارون برادرش سردار و سروری بنی اسرائیل گذاشت، قطعی بنی اسرائیل باقی شو گذاشت. تو هم گفت من به همون خاطر باقیت میگذارم. معنیش این نیست ای نعوذ بالله که تو وارث من هستی و دیگر نه. اولا حضرت هارون مثل موسی علیه السلام پیغمبر بود، بعد رسول الله صلی الله علیه و سلم پیغمبر نیست دیگه، پیغمبر ما خاتم پیغمبران است. و ثانیاً حضرت هارون هم تا آمدن موسی ولایت بنی اسرائیل در دست داشت. پیامبر صلی الله علیه و سلم تا وقتی بازگشت آمدن از حرب تبوک ولایت مدینه را که دارالسلطنه بود، پایتخت خلافت اسلامی بود، به دست حضرت علی گذاشته است. ببینید محبتش تا کدام درجه است. تو نمیخواهی میگه که در نزد من به منزلت هارون نزد موسی باشی؟ فقط به همین فرق که بعد من دیگه پیغمبر نیست، پیغمبر آخر زمان من است، در صورتی که هارون پیغمبر بود. این بود قصه از آنکه محبت علی محبت خدا و پیغمبر است و بغض و کینه نسبت علی، بغض و کینه نسبت خدا و پیغمبر است.
این است در مورد آن که هر که علی را دوست می‌دارد مؤمن است، هر که نسبت علی نفرت دارد منافق است. صحابه پیغمبر صلی الله علیه و سلم قسم زیاد یک عیده ذکر میکنند، از جمله حضرت عبدالله ابن عباس میگه ما منافقا را از مؤمنان به محبت بغض علی می‌دانستیم. کسی علی را دوست می‌داشت و مؤمن بود، کسی نسبت علی نفرت داشت او را ما منافق می‌حسابیدیم. خب دوم صفتی که خدای تعالی به حضرت علی عطا فرموده بود شجاعت است. هیچ کس نه دوست نه دشمن در مورد شجاعت حضرت علی ذره انکار نورزیده است و انکار ورزیده هم نمیتونه. این حضرت خدای تعالی یک قلب قوی داده بود که در حیاتش از کسی و چیزی نترسیده است، غیر خدا، غیر معصیت خدا. علی کرم الله وجهه از کسی نترسیده است و نمیترسید. وقتی که پیامبر صلی الله علیه و سلم همراه دوستش ابوبکر صدیق رضی الله عنه عازم مدینه منوره میشوند به هجرت، حضرت علی را صدا کرد. جوانی نو از 20 گذشته بود، از 29 سن سالش تجاوز کرده بود. گفت یا علی شب در بستری من خواب کن تا اینکه مشرکان گمان برند که من در بستر خواب هستم، آرام باشند، ما را دنبالگیری نکنند و بعدا فردا تمام امانت هایی که از مردم در دست من است به صاحبانشان برگردان و خود بیا به ما رس در مدینه منوره با ما بالپیوند. حضرت علی به یگان دلگی، به یگان چون و چند در بستر داخل شد. شاید آدمی اندک بزدیل میشد از ترس اون که ما بودم میکشنم میگرفت یگان گوشه که خانده پنهان میشد، یا شبانه بعد اون که رسول الله صلی الله علیه و سلم رفت است این جان خانه سوخته بسیار شرینه خیب میزد تا صبح خواب کرد. پوشیدن است که در دم اژدها بود، در دم مرگ بود. 10 نفر شمشیر، 12 نفر شمشیر به دستا منتظر ایستادگی بودن در دهن در که کی رسول الله صلی الله علیه و سلم از در خونش خارج میشود و قتلش کنند. و وقتی میدیدن که در بستر کسی خوب است گمان میکرده که حضرت رسول الله صلی الله علیه و سلم است. سر تای کلفت سر زد خوبه، در جاش بالیش نمون، مثل که در فیلم های امروزه نشون میکنه. جوان مردانه خواب کرد. صبح دیدن که نمیخیزه، ناخوز 12 شد که محمد صلی الله علیه و سلم از مکه خارج شده است. از همین خاطر شتابان در اومدن وقتی کلفت از سرش دور انداختن دیدن علی است. با یک غضب، با شدت غضب، وقتی که شخص سید از دستش بوده دیوانه میشود. گفتن تو چی هستی؟ گفت کوره نمیبینی؟ گفت من علی هستم پیش ابو طالب. گفتن محمد کجاست؟ گفت من از کجا میدونم؟ من نمیدونم، من خواب بودم. اندیشه کردم که اگر این را بکشیم با کارم مشکل تر میشود. بنی هاشم حتی مشرکاش هم شمشیر میگیرند و بر ضدمان به جنگ میخیزند. از همین خاطر از بحرش گذشتن دشنام و حقارت زیادش کردند، رفتن از پشت کار خود. حضرت علی هم در مدت 3 روز تمام امانت هایی که از پیامبر صلی الله علیه و سلم باقی بود به صاحبانشان سپرد و پای پیاده عازم مدینه شد که به مدینه منوره رساند. در هنگام حرب بدر ما گلچین میکنیم از شجاعت حضرت علی، بعضی اپیزودها را براتون میاریم. انشاءالله این هم مولود پیامبر میشود، قصه های زمان پیامبر را بیان کرده استیم، هم از موضوع ما خارج نخواهیم شد. در هنگام حرب بدر 3 نفر از شجاعان قریش، عتبه ابن ربیعه همراه برادرش شیبه ابن ربیعه و پسرش ولید ابن عتبه به میدان مبارزه برآمدند. این 3 نفر از شجاعترین مردای قریش بودند، از شمشیرزنای قریش بودند، پهلوانای نامدار، ننگ ناموس قریش بودند. برآمدند و اعلان کردند که یا محمد دلیرات به نزد ما بفرست. وقتی که نعره اونا را شنیدند 3 نفر از جوانای انصار، جوانای سرسپرده مدنی در حال دویدن به میدان خارج شدند. یکیش اوف، دومش معوض فرزندان افرا، همون کسایی که ابو جهل ملعون را در طول جنگ از اسب درافکندند و کشتند، قاتلای ابو جهل. هر دو اینا به خاطر مبارزه در راه خدا آمده بودند. هر دو شتابان بر آمدند همراه عبدالله ابن ابی رواحه، یک جوانمرد شیردل دیگر از انصار که در حرب مؤتة به شهادت رسید. بعدا بر آمدن اینا دیدن شو گفتن شما کیستید؟
خودتون معرفی کنید. وقتی که نامش را گرفتن گفتن ما با شما کار نداریم، ما برای جنگ شما نآمدیم، به ما قوم لازمه، ببخشید شما برگردید. وقتی که اونا گشتن باز صدا کردن که یا محمد صلی الله علیه و سلم همسنگ‌های ما را، هم قبیله‌های ما را فرستید. همین کلمه همسنگ در زبان ما همتنگ شده است، همتنگ میگن. حتی در همین قصه گروگویی در چندین جاها میگه همتنگی خچ نخورد است ور، وقتی تعریف میکنن یک پهلوانه همسنگ یعنی همو همتنگو را صدا کنه. حضرت نگاه کرد گفت یا عبیده برخیز. عبیده پسر عمک پیامبر صلی الله علیه و سلم است. عبیده ابن حارث ابن هاشم. یا حمزه خیز. حمزه عمک پیامبر صلی الله علیه و سلم. یا علی برخیز. علی پسر عمک و شخصی که پیامبر صلی الله علیه و سلم بزرگش کرده است. حالا ان شاء الله تاریخ حضرت علی را که گفتیم در این موضوع مفصل تر صحبت میکنیم. جگرگوشه هاش با میدان خارج کرد. وقتی آمدن خود را معرفی کردن گفتن شد شما با ما موافق هستید، ما با جنگ با شما فخر میکنیم. و جنگ شروع شد. تصور کنید که جنگای پیش یا میکشتی یا میکشتند. حضرت علی تا همون زمان یگان وقت میدان نبر اومده بود، با کسی شمشیر زنی نکرده بود. اگر گویم باری اول شمشیر را در دستش گرفته است قطع نمیکنه، اما خدای تعالی شیردل خلقش کرده بود. در بعض روایات اومده است که با ولید پسر عتبه یکی از شمشیرزنهای مشهور قریش پسری همون عتبه ابن ابی ربیعه در جنگ تن به تن داخل شد. در بعض روایات اومده است که با شیبه برادر عتبه، اما به هر وجه به همین ضربه یکم را قتل کرد، به یک ضربه. حضرت علی قامتش بلند نبود، از میانه پستر بود است، اما خدای تعالی چنان دست قویش داد که داده بود که وقتی که به شمشیر میزد حتی همون خود آهنی را میبرید شمشیرش. یک پهلوان بار میزنه ولی ان شاء الله در قصهش که اومده موضوعش دوگه میزنیم. از همین سرش تا دهنش چاکش میکنه. خیلی قوای بازوی قوی داشتن در کار که استخوان خورد کنی همراه کلاه آهنی. به یک ضربه ولید ابن عتبه را هلاک کرد. حضرت حمزه را به یک ضربه، که حمزه شیرینه است، حمزه امیر حمزه از سلحشورای مشهور قریش بود. حمزه نیز به یک ضربه به روایت عتبه را به روایت برادر شیبه را هلاک کرد. اما عبیده ابن حارث که سین سالش هم خیلی بلند بود، کلان سال بود، از 60 بالا بود. ببینه مردی از 60 بالا دور ناموس اسلامی را ببینه، به خاطر دفاع از پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم گفت یا عبیده برخیز از جاش پرید خست به میدان برو. اما در وقت جنگ یک ضربه از عتبه خورد، حتی میگن که زانوش پاش از زانو قطع شد. اینم یک ضربه در او کوفت. بعدا این دو نفر دیگر وقتی که از رقیباشو خلاص شدن آمدن کار عتبه هم خلاص کردن و حضرت عبیده ابن حارث کشان آوردن. یک چند روز بعد از این عبیده ابن حارث شهید شد به همون ضربه که خورده بود و در راه به خاک سپرده شد. ببینید بعضا میشوه که یک پهلوان نامدارتر اگر در میدان رو بروید، پهلوانای گشتگی را در نشون میبرن میشلونن، دست پاشون لرزه میگیرن، دست پاشون لرزه میگیره که اگر بسیار غیرت کنه و پهلوان هم یارو به پشت میخوابونه. این زیاد نیست. شما غیرت هم ببینید و شجاعت هم ببینید. دوری اول شمشیر را در دست بگیری و بر ضد شمشیرزن مشهور قریش یکی از معروفترین شمشیرزنها بودی، ولی هر کس به میدان نمیبروید مبارز طلبی با یکم ضربه هلاکش میکنه. بعد همین ضربه در میان مسلمانان و مشرکان نام علی برآمد. گفتن علی پسر ابوطالب شمشیرزن بود است، علی پسر ابوطالب قهرمان بود است، ولید بن عتبه را به قتل رساند. بعد نامش برآمد. در هنگام حرب خندق، خب حرب خندق همون حربی است که مشرکان و یهودی ها آمده و مدینه منوره را احاطه کرده بودند. حاجی ها خوب میدونند، زیرا که البته که میبرن همون مسجدهای هفتگانه را که در خندق واقع هستند براشون نشون میدن. حاجی ها با خبر هستند. اندک کوتاه‌تر قصه حرب میکنم تا اینکه به یاد تو برسه که این چه حرب است، ان شاء الله میدونه، اما برای از نو زنده گرداندن همون تذکره شما کمی بیان تو کنم. کفار یهود که در خیبر
پنهان شده بودند بعد که قبیله های بنی نظیر و قبیله بنی قینقاع شکست خوردند و پراکنده شدند، در خیبر بودند. نسبت مسلمانان چنان کینه داشتند، چنان عداوت داشتند، به خاطر نیست کم کردن مسلمانان به گوشه و اطراف سفر کرده و مردم عرب رو، قبایل عرب رو بر ضد مسلمانان تحریک کردند. گفتن هر خراجاتی که در جنگ میشود ما یهودی ها به گردن میگیریم، فقط شما بیایید همراه ما تا اینکه شر مسلمانان را از مردم دور سازیم، تا اینکه مدینه منوره را ضبط کنیم، همش از دم شمشیر گذرانیم. نزد قریشی ها اومدن، گفتن یا قریشی ها، آخه شما بزرگ عرب هستید، شما شرم نمیدارید که در بدر دوم، در بدر ثانی جرأت نکردید نزد مسلمانان به جنگ بروید؟ شما آبروتون در میان عرب ها ریخت است دیگه، عرب ها شما را همچه قهرمان و همچه پیشوا قبول ندارن. خود بسیار موردی خوب است، دوی مسلمانان را غافلگیر میکنیم در شهرشون، همش از دم شمشیر میگذرونیم، به همه جان شما را خلاص آبرو و عزت پیشینه را به دست میاریم. بعدا نزد قبیله های بنی غطفان رفتند، بسیار قبیله سیر شمار است در قسمت شمال از مدینه پهن تا به نجد، و نزد اونا آمدند و گفتند که میخواهید که ثروت زیاد به دست بیاری؟ گفتم بله. گفتم به یگان خراجات، تمام خراجات در ذمه ما است، به مدینه می رویم، ما حق طلب نداریم. این یهودی ملعون رو ببینید چقدر فتنه‌گر هستند. ما حق طلب نداریم، هر حقی که برای ما نیز میرسد به شما میدهیم، فقط شما ما را همراهی کنید. قبیله های غطفان هم قبول کردند. خیسه کوتاه 10,000 لشکر جمع آوری نموده و به مدینه منوره به یاریش آمدند. وقتی که رسول الله صلی الله علیه و سلم از حادثه با خبر بود، در تمام مدینه همگی 3,000 جنگاور جمع شده بودند. 3,000 جنگاور موجود بود. مردم جمع کرد به شورا، گفت چی مصلحت میدهید؟ جامعه با مصلحت کوتاه نمیآید. گفتن هر کس پیشنهاد میکرد. از میان سلمان فارسی برخاست، گفت یا رسول الله، در ملک های شما معمول نیست، اما در سرزمین فارس وقتی که قوای زیاد به شهر هجوم کنند، مردم همون شهر در گرد شهر یا گرد قلعهشان خندق میکنند، یک چقالی میکنند، پری آبش میکنند تا اینکه به همون ضربه اول سوارها داخل نگردند، مشکل باشه از اونجا گذشتن. بعد خشون از این طرف خوب خندق سنگر میسازند، اکوب میسازند، اکثر زنها می نشینند، نمیگذارند که دشمن بگذرند. حضرت وقتی اندیشه کرد بهترین پیشنهاد بود، گفت پیشنهاد سلمان قبول است. و مردم که 3,000 بودند، 3,000 سرباز بودند، بیش و زمین تقسیم کرد، به هر 10 نفر 40 ذراع زمین داد. 40 ذراعش تقریبا 20 متر میگه، به هر 10 نفر که همیشه یک چقری میکنه. چقری مقصد که طولش چقریش 5 متر بود، برش در بعضی کتابا اومده است 5 متر، در بعضی روایت دیگر اومده است 7 متر پهنش، که اسب یک بار پریده نتونه. بعد همون خندق با آب پر کردن که گذاشتن مشکل باشد. تصور کنه 3,000 آدم 12,000 ذراع چقری کردن دستی خالی، به یگان پول. سال گرسنگی و قحطی بود، مردم گرسنه کار میکردن. 6 کیلومتر چقری کندن همون قسمتی را که اومدن و گذاشتن به اونجا آسان بود به مدینه منوره. دیگر طرفا کوه‌ها بودن، نخلستان‌ها بودن، امکانی گذاشتن کاوالیری دشمن نبود، اما از اونجا آزاد میتونستن بگذرن. در وقتی کار حضرت رسول الله صلی الله علیه و سلم در سایه غوث کرپشه پرتفته یونباش نمیکرد. رسول خدا، حبیب خدا، پیغمبر همراه امتش کار میکرد، سنگ میکشید، چقری میکرد. حضرت برای آنکه دل مردم گرم شود یک نظمی را از شعرهای عبدالله ابن ابی رواحه که شاعر پیغمبر بود زمزمه میکرد: اللهم ان العیش عیش الاخره فاغفر للانصار والمهاجره. پروردگارا عیش حقیقی عیش آخرت است، عیش دنیا نه، پس پروردگارا مهاجران من و انصاریای من را مغفرت کن. این شعر از عبدالله ابن ابی رواحه است. همین دو مصرعش حضرت زمزمه کرد. در جواب مسلمانان ادامهش دادن: نحن الذين بايعوا محمدا على الجهاد ما بقينا ابدا
ما آنانی هستیم که با محمد صلی الله علیه و سلم بیعت کردیم برای جهاد با دشمناشون و در همین بیعت خود تا از قیامت پایدار و استوار خواهیم بود. وقتی کندن چقری او زمین سنگستان است، سنگای بسیار سخت قوی داره. یک خرسنگی به نهایت کلام اومد دیگه کندش نشد، نتونستنش، هیچ علاجش نبود، جر کرده و برداشتش نمیتونستن. پیش حضرت صلی الله علیه و سلم آمدن، گفتن یا رسول الله در اینجا در مشکلی افتیدیم. حضرت آمد زاغنول از دستشو گرفت، گفت الله اکبر، اعطیت مفاتیح الیمن کأنی ابصر باب صنعا الان. الله اکبر گفت، خداوند یمن برام هدیه کرد، برای مسلمان ها هدیه کرد. حالی یمن مسلمانی نبود. من گفت دروازه در صنعا را دیدستم، پایتخت یمن. یک ضربه زد، سنگ به 2 حصه تقسیم شد. گفت باز وقتی که زاخنولا در دستش باریدیم گرفت، گفت الله اکبر، اعطیت مفاتیح الشام کأنی انظر قصورها الحمر ان شاء الله. الله اکبر گفت، خداوند به ما مسلمانان شام هدیه کرد. پیشکی پیشگویی کرده برای صحابه‌اش، شام به ما هدیه کرد، ملک شام. قصرهای سرخی امپراتوری روم در شام در دمشق دیدست. زد یک ضربه همون سنگ نسبی بود با 2 حصه شد، خورد. بعدا گفت الله اکبر، اعطیت فارس کأنی انظر قصر الابیض الکسرا. الله اکبر گفت، خداوند ملک فارس برام هدیه کرد، قصر سفید کسرا را برام نشان داد با تمام زینت زیباییش. یک ضربه دیگه زد، این نصف دیگرش هم با 2 حصه تقسیم شد، دیگه آسان شد. یک آدم هم با آسانی برداشتش میتونست. سنگا را کندن گرفتن بردن. حضرت همراه جوانمردا جنگ کرد. وقتی که قشون 10,000 اومدن و در مقابل مسلمانان صف آراستند، دیگه علاج امکانی گذاشتن کاوالری نبود. کاوالریش من بسیار بود، فقط از قریش 300 نفر سواره بود، 300 نفر اسب سوار. از قبیله های عربی غطفان هم شمارش به نهایت زیاد بود، اما امکانی گذاشتن نبود. چند مدت در همونجا منع شدن مردم. در مورد مدتش بحث اختلاف زیاد است در کتاب ها، از 15 روز تا 3 ماه حتی گفتیان. درسترش همون قولی که علامه ابن کثیر آورده است، 16 روز همون رو اختیار کردیم. مدت 16 روز علاج امکانی گذاشتن نداشتن. بار پهلوانای قریش به غضب اومدن، سلاح شورا که آخی ما برای جنگ اومدیم، در اینجا تماشا کنیم بیستیم. هر وقت پیش میمادن کشفشو میکردن. شبانه پنهانی یک چند نفر از سوار که در بینشو عمر ابن عبدود، قهرمان مشهور و نامدار قریش، و اکرمه پسر ابو جهل نسبت، و زرار ابن خطاب، این 3 نفر از پهلوانای معروف ترین قریش هستند. گذشتن اومدن از این طرف خندق اومدند و عمر ابن وود خارج شد، مبارز طلب کرد. روایتی را که امام بیهقی در دلایل النبوت آورده است، همون را اول براتون بیان کنم. برای متاسفانه بعضی مردم خیال میکنن تا حالی را که همین افسانه ها هستند، مصفیدا افسانه میگفتن، اما این افسانه نیست، حقیقت دارد. امام بیهقی در دلایل النبوت روایت میکند که عمرو بن وود وقتی که آمد و مبارز طلب کرد، با صدای بسیار دغل که یا محمد من یبارز، کی است مبارز، کی با من مبارزه میکنه برایم؟ حضرت علی اجاش خیست که رسول الله صلی الله علیه و سلم دست مبارک در کیسش ماند، گفت ای عمرو است، آرام باش جوان، تو تجربه نداری. این عمرو بن عبدود یک واهمه بود، دید که کسی نمیبروید. بار دیگه نعرض گفت کو همو مسلمانای دعواگره که آرزوی جنت میکنن، بیایم زود به جنت بفرستم شو. باز حضرت علی خیست شداندش، یا علی گفت ای عمرو است. حضرت دیگه گردوری کردن نتونه، آخی درون جوشیده است، علاج نیست. باز نعرض گفت یا محمد، کو همون جوان مردایی که میخواهند مرا بر دوزخ بفرستن، کوی بیایم مرا بر دوزخ بفرستن؟ اینا حضرت خیست گفت یا علی اجلس فهذا عمرو، ای علی بشی که عمرو است. گفت اگر عمرو هم باشه و خاک بلا هم باشه یا رسول الله که میرم جنگ میکنم قدش.
من همه ارزو دارم که بدبخت به اسفل سافلین بفرستم. به حضرت در حقش دعا کرد، دعاش داد برآمد علی. وقتی خارج شد نزد عمرو آمد پرسیدش منند؟ تو کی؟ گفت نمیشناسم. گفت من علی ابن ابی طالب هستم. گفت بر پسری برادر پدرت خطی آشنا بدم، امکات غیرت ندارم ببرویم که خودت برآمدی، یک جوانی بی تجربه برآمده است. قسم به خدا گفت من نمیخواهم که ترا بکشم، نمیخواهم که ترا بکشم. یا کنه علاقه مثل که امر گویا واقع شده باشه قاتل رو میگم زدی من نمیخواهم که ترا بکشم. حضرت علی گفت قسم به خدا من میخواهم که ترا بکشم. مرد هستی بیا به مبارزه بیا. در روایتی که در ابن کثیر اومده است، تاریخ ابن کثیر میگه حضرت نزدش برآمد، وقتی که معرفیش کرد گفت من نمیخوام ترا بکشم. ای گفت من میخواهم ترا بکشم. یا امر گفت یا داری که زمان نعره زده و واهمه کرده بودی در مکه مکرمه که اگر هر مرد دو پیشنهاد برای من کنه یا چه قبول میکنی؟ اینا من دو پیشنهاد دارم. اولش ترا به سوی اسلام، به سوی خدا، به سوی پیغمبر دعوت میکنم که اسلام قبول کن. وی امر ناشیدنی است، یا تمام من قبول نمیکنم. پس گفت درخواست دوم تو علاج نداری قبول نکنی، مفروعه است، بود جنگ کنیم. گفت در مبارزه که جنگ میکنیم. به حد میگه دیگه امر غضبش کرد که از اسب اومد، پاهای اسب قطع کرد، پای اسب برید. از شجاعت دلاوریش نشون میتمرد. بعدا اومد شمشیر در دستش نزد حضرت علی، یک دو ضربه به همدیگر رد بدل کردن. شیر خدا چنان ضربه به سرش فروورد که جو به جو مرد. رجزخوانی ها کرد از حضرت علی. وقتی که درباره علم علی، دانش علی، بلاغت و فصاحت علی که صحبت کردیم، بعد او شعر را برای تو میاریم. حضرت رسول الله صلی الله علیه و سلم که معاینه میکرد گفت الله اکبر. و در همینجا یک روایت ضعیف اومده است که در میان مردم ما به طریق غلط بسیار معروف شده است: لا فتا الا علی، لا سیف الا ذوالفقار. هفته گذشته دوله ابراهیم سوال کردن به همون شکل غلطش، یا فتح یا علی یا سیف، یعنی با مراجعت. اصلا در همون روایتی حقیقتا این ضعیف است، بشه روایتی صحیح نیست، بسیار ضعیف است. اما در روایت اومده که پیغمبر صلی الله علیه و سلم وقتی ضربه حضرت علی را دید که امر ابن بودا به اسفل سافلین فرستاد، شخصی را که ببینه 3 بار نعره زد، کسی به نزدش نبرآمد. گفت لا فتا الا علی، لا سیف الا ذوالفقار. یعنی که جوانمردترین مردها در دنیا علی است و بهترین شمشیرها ذوالفقار است. این دعا نیست بچه‌ها، این سخن ندای پیغمبر صلی الله علیه و سلم است، یک اظهار خرسنده حبیب خدا است. ما متاسفانه همین را خیال میکنیم دعای دو دستا را برداشته و با هم دیگر دعا میکنیم، خاصتا در دعای سفر. دیگه دعا ندانه، دعا درست نیست به این شکل، به این طریق. قول پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم است: لا فتا الا علی، لا سیف الا ذوالفقار. خب یک شجاعت دیگری حضرت هم میگم، ان شاء الله دیگه وقتم تمام میشه، بعد برای فضل بلاغت و فصاحتش هفته آینده با شما صحبت میکنیم. وقتی که در حرب خندق دشمن ناکام ماندن، به جاهای خود رفتن، وقتی شر قریش از سر مسلمانان دور شد با صلح حدیبیه، حرب خندق سال 5 بود، سال 5 هجری. سال 6 هجری رسول الله صلی الله علیه و سلم با قریشی ها صلح کرد و نهایت سال 7 برای دور کردن شر یهود که واقعا مردم بسیار مردم بدبخت هستند، تا زمانی که خیبر بود، تا زمانی که یهودی ها منطقه داشتن، قلعه داشتن، مسلمان ها ایمن نبودند. دشمن را از دور و نزدیک برای مسلمان ها جلب میکردند و می آوردند. این قوم بنی اسرائیل به سعادت هایی هستند که هیچ وقت با دشمن رسوا نمیکنند. در رود میخنده، اما اگر ایلوش یفت ذره، اگر امکانیت یفت ضررش به دشمن به مسلمان میرسانه. این بدبخت‌ها در همین کینه توزی و کینه گیریش از نامردی حتی رو نمیتوبند. این برای ما و شما آشکار است. ببینید در جنگ با فلسطینی ها در منطقه غزه غالب نشدن، زورشون نرسید که رهبرای حرکت حماس نیست کنن. ببینید نوجوان مردانه با پاسپورت های انگلیسی و نمیدونم ایرلندی اومده در دوبای در یک شهر آرام، شیخ محمود مدفوحه
نوجوان مردانه کشتنش در جای خوابش در مهمانخانه. این همین واقعی نوست، همین دیر شدی کار. یعنی اقام بی سعادت همیشه در صدد اولاد که به مسلمان ها یکون مثل هم برسونه. برای همین بسیار بسیار آگاه باشه، با سخن شیرین اینا فریفته نشوه. یهود همیشه دشمن اسلام بود، هست و میمونه. اسرائیل ولفسون یکی از یهودی های معریخ از عصر 20 زندگی میکرد، ولی نمیدونم زنده باشه نباشه. در کتابش نوشته، در همون کتاب تاریخ بنی اسرائیل در منطقه عرب یا در سرزمین عرب، میگه اگر همین نوجوان مردای عرب، قوم بنی قریظه، قوم بنی نذیر و قوم بنی قینقاع که موحد بودن، خداپرست بودن، اسلام هم با اینا با اهل کتاب مراجعت میکرد، اگر با مسلمان ها یک میشیدن، یعنی که مسلمان ها خدا را یکتا میدونستن، اگر بر ضد موحدا و یکتا پرستا خروج نمیکردن، اگر دین مشرکا و حرکت مشرکا و بت پرستی مشرکا را از موحدین مسلمان ها بالا نمیگذاشتن، خداوند ایشان خار ذلیل شورا میکرد. و این حقیقت دارد. از همین خاطر پیامبر صلی الله علیه و سلم سال هفتم برای قطع کردن تمام دسیسه یهود بدبخت به سوی خیبر لشکر کشید. خیبر عبارت از دو ناحیه بود در همون عصر زمان ها. یک ناحیهش با نام نطاح و شیق معروف است که 5 قلعه داشت، قلعه های بسیار بدواهیمه. عرب ها خیلی قلعه نداشتند. این صنعت قلعه سازی به همین بنی اسرائیل خاص بود. و قسمت دومش قسمت کتیبه، ناحیه کتیبه که در اونجا با 3 قلعه دیگر موجود بود. جمع در خیبر 8 قلعه از یهودی ها بود، قلعه های کلان و فراخ، زمین های حاصل خیز داشتند. در استحصال خرما و در استحصال روغن در نیم جزیره عرب در جای اول یهودی ها می ایستادند. بسیار زمین های کارم و حاصل خیز داشتند. مسلمان ها وقتی که آمدن در قلعه اول، پهلوان نامداری بنی اسرائیل زندگی و سکونت داشت. مرحب نام یک پهلوانی داشتند. وقتی که دیگر یهودی ها نزدش اومدن که چیکار میکنه، گفت شما بی‌پروا باشید، این مسلمان ها همین قلعه ما نمیگذارن، شما بی‌پروا باشید. قشون اسلام اومد، اول قلعه وقتی که احاطه کرد، همین قلعه را که قلعه مرحب یهودی بود. در تاریخ عددهای زیاد اومده، 3 روز گویا جنگیدن، موفق نشدند. هیچ علاج امکانی شده شوی قلعه نبود. پیغمبر صلی الله علیه و سلم گفت لأعطین رایت غدا رجلا یحب الله و رسوله و یحبه الله و رسوله و یفتح علی یدیه. گفت انشاءالله فردا بیرق اسلام در دست مرد میتم که خدا و پیغمبر را دوست می‌دارد و خدا و پیغمبر نیز او را دوست می‌دارند و خداوند به دست او همه قلعه را، قلعه ناعمه فتح می‌کند. همه منتظر که بیرق در دست ما میتم. صبح شد آمدن، همه انتظارند. حضرت صلی الله علیه و سلم نگاه کرد، گفت علی کجاست؟ گفتن یا رسول الله چشمش درد میکنه. چشم درد شده است. گفت صداش کنه. گرفتن آوردنش، حضرت هر در چشمش درد برآورده است، چشمش کشوده نمیتونه. حضرت صلی الله علیه و سلم در چشمش توف کرد. همون لحظه به همون اصل اولش برگشت. خداوند شفاش داد. گرفت بیرق اسلام در دستش داد. گفت یا علی به پیش. گفت یا رسول الله نقاتلهم حتی یکونوا مثلنا. گفت پیغمبر خدا قطعشون به حد جنگ کنم که مثل ما شوند، یعنی مسلمان شوند. حضرت صلی الله علیه و سلم نصیحتش کرد، گفت علی رسلک حتی تنزل بساحتهم ثم ادعوهم الی الاسلام. آرام برای تا نزدیکشون، تا جایی که صداتم بشنوند، بعد دعوت شو به سوی اسلام، اونا را به سوی اسلام بخوان. و اخبرهم بما یجب علیهم، و خبر شو که خدا سوخته آخی شما میگه ما خدا پرست هستیم، ما خدا را یگانه میدونیم، ما شما را به سوی ما خدا یگانه دعوت کرده هستیم. فوالله لأن یهدی الله بک رجلا واحدا خیر لک من حمر نعم. قسم به خدا گفت اگر خدای تعالی به دست تو یک مرد هدایت کند، برای تو از شترهای سرخمو دیده قیمت بهاتره. اگر انسان تواند که یک بی نماز به نماز دعوت کنه، یک آدمی فاسق از فسق و فجور باز بداره، این جهاد در راه خدا است. برای از شترهای سرخمو که قیمت بهاترین مال در نزد اعراب از همو برای تو بهتر است.
حضرت علی روانه شد، قشون گرفت آورد. مرحب از قلعه خودش میبرمد جنگ میکرد. این بدگهر با شاعر هم از شعر میگفت است. اصلا پهلوانای پیشینه پیش از او که جنگ برویم با شعرخوانی و رجزخوانی میکردن. هر کدومش به خودش بیوای کلیچ داشت، نعره زده. برآمد بسیار پهلوان بود است. حتی در بعضی کتابا اومده است که قامتش 2 متر بود، حتی 2 متر هم تجاوز میکرد. قد علمت خیبر انی مرحب شاکی سلاح بطل مجرب. با تحقیق خیبر میدونه که من مرحبا میگه، خیبر مرا میشناسه. پهلوانی در سلاح سر تا پا پوشیده شده، در سلاح غرق، بطل مجرب، پهلوانی تجربه دار. اذا الحروب اقبلت تلهب. حالی وقتی که جنگ شروع شد بعد شما میدونه که مرحب چی کس است، مرحب چی قوای بازو داره. نعره زده برآمد. از میان مسلمانان عامر ابن اکوع، حضرت خالد شد صحابی پیغمبر. ایران رجز خونده، در جواب او باید شعر بگوید، به هم شعر هم بسترش کردی آخی. قد علمت خیبر انی عامر شاکی سلاح بطل مغامر. گفت خیبر شاهد میدونه که من عامر هستم، صحابی پیغمبر، پهلوانی زره پوش و قهرمانی فتنه انگیز، فتنه جو، جنگجو. هر دش به هم نزدیک شدن، شروع شد جنگ. یک چند ضربه‌ای به هم دیگر زدن. مرحب به شمشیر عامر خواست بزنه که سپر در سرش کشید. شمشیر سپر بریده، در بین سپر محکم شد، رست شد شمشیر مرحب. از فرصت استفاده برده عامر ابن اکوع رضی الله عنه به شمشیرش خواست مرحبا بزنه، اما شمشیر کوتاه‌تر بود، در زانوی خودش برخورد. در زانوش برخورد، رگ پیوند پشتی پا را برید، وینا و ارتریا را قطع کرد. همون لحظه افتیده مرد. حضرت رسول الله صلی الله علیه و سلم گفت عامر ابن اکوع 2 فضیلت دارد. یکی فضیلت مؤمن بدنش که اختیاراً مسلمان شده است، دیگر آن که شهید راه حق شد، شهید خدا شد. متاسفانه وقتمان تمام شد. انشاءالله در همینجا صحبت مون ختم میکنیم. هفته آینده از این موضوع صحبت مون ادامه خواهیم داد. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. یک ایده برادران دعا طلب هستند. یک برادر میگه ما یک مخلصی شما مشکلی داریم، خوب کاری سودی میخواهم، یک دعای دست جمعی در حقمان دعا کنید. دعا میکنم که خداوند تمام مشکلات را حل گردونه و پروردگار مرافعه سودی که ترا انتظار است به فایده و منفعتی تا حل گردد و خداوند همه جوان مردایی را که مؤمنا را محبای خدا را دستگیری میکنن از جمیع بلا و آفات ارضی و سماوی نگهبان باشند. آمین. خب یک برادر گفته است من یک دادر اسلامی شما هستم، من حالا در صنف دوم میخوانم و از شما خواهش دارم که به من یک نام اسلامی میماندید و در آخر از شما خواهش دارم که در حق تمام پدر و مادران مسلمان دعای خیر میکردید. ای خدا برکتت بده، این عقل فراست در طلبه صنف دو ببینه. خداوند تیغ زبان تمازم براتل گردانه و پروردگار عالم به عمل مجاهد راه حق به کمالت برسونه. نامت علی دادر جان، قصه حضرت علی رفته است. نامت علی، اگر در خونه تو یهو علی هم که باشه باکی نداره. خب یک برادر گفته است از شما خواهش می نمایم که برای پدرم حاجی دعا کنید که شفای کامل خداوند براش عطا کنه. در حق پدریت و تمام پدرها و مادرهای مسلمان دعا میکنیم که خداوند براش شفای کامل عاجل عطا کند تا وصایشون از بالای سری فرزنداشو قد نگردونه. خب یک برادر میگه که در حق ما دعا کنید تا خدا فرزند عطا کند و هدایت کند. خداوند اولا هدایت کنه و بعدا فرزندای صالح نوری چشم براتون عطا کند. آمین یا رب العالمین. خب یک خواهر است که من میکنم، مکتوب نوشته است از شما خواهش میکنم که در همین نماز جمعه در حق فرزندان ما دعا کنید که در شهر رسیه در مسافرت می باشند. خداوند متعال کارشان رو مبرر کند و تیزتر به نزد من برگردن. مادر غمخوارشان، مادر در حق فرزندان دعا کرده است. انشاءالله دعای مادر و دعای پدر در حق فرزند مستجاب است. در دعا کردن تنبلی نکنه. حضرت رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرمود 3 دعوات مستجابات لا شک فیهن. 3 دعا نزد پروردگار مستجاب هستند، هیچ شک و شبهه در اجابتشون نیست. دعوت الوالد
لولده او علی ولده. سیمش دعای پدر و مادر در حق فرزند. دعا کنه، ما نیز دعا میکنیم، به دعای شما شریک میشیم که پروردگار فرزندای این مادر غمخور و تمام مادرای مسلمان، این فرزندای مسلمان ما را که الحمدلله در روسیه هم دین و آیین اسلام خودشون محافظت میکنن. ما خبر شدیم، شنیدیم از برادرایی که به دعوت رفته بودن که الحمدلله دین و آیین رواج سخت دارد و الحمدلله مساجد از نمازگزارا، خاصتا نمازگزارای همین سرزمین ما، مهاجرای ما مالامال هستند. پس پروردگار از جمیع بلا و گزندها نگهبان شو باش. خداوند در این راه صراط المستقیم همیشه قائم و استوارشان دار و پروردگار بی گزند بی ضرر با سر بلند جیب پر به خانه بازگشتن براشون نصیب و روزی